این بار اومدیم چابهار لاتری ترین غذای بلوچستان رو تست کنیم. تنورچه بلوچی. پس ویدیو رو لایک کن بزن بریم. میزان ریختیم توی تنور 1-2 ساعت باید این چوبا بسوزه قشنگ زغال بشه تا بعدش بتونیم این گوشتا رو بذاریم داخلش. رسیدیم به مرحله ادویه کار. اینم ادویه مخصوص بلوچیمونه. در حال چوبیدن مواد تنورچه این توی دانچو که از چوب گردو درست شده. گوشتا رو مزه‌دار کردیم، منتظریم که تم بگیره. توربی بیچیم و بندازیم توی تنور. آتیشو که آماده کردیم اینو باید بذاریم داخلش. هوا نباید هیچی کلا بیرون بیاد. هوا که بیرون بیاد در واقع سرسون میشه، مفتوح نمیشه. 2 ساعت طول میکشه تا اوکی بشه. ما بریم بیایم به تنورچه خوشمزه رو تست کنیم. بسم الله الرحمن الرحیم.